سلام دوستای گلم، به کانال آوای زندگی خوش آمدید. ما در این کانال قصد داریم با شنیدن سرگذشت‌های واقعی دوستانمان از زندگی آنها تجربه بیاموزیم. اگر شما هم به داستان‌های واقعی علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنید. من مینا هستم. 30 سالمه. خانواده من یه خانواده اصیل و بی سر و صدایی هستن. چند سال پیش وضع مالیمون در حد متوسط رو به بالا بود. پدرم نمایشگاه ماشین داشت که با 2 تا از دوستاش شریک بودن و ما امکانات خوبی داشتیم. من فرزند دوم خانواده هستم و برادر بزرگم 2 سال ازم بزرگتره. برادرم خیلی درس‌خون و اهل درس و دانشگاهه. 20 سالم بود که با پسری آشنا شدم به اسم بهرام. بهرام تک فرزند بود. وضع مالی متوسطی داشتن و پدرش کارمند بود. یه مدت که گذشت رفت و آمدمون بیشتر شد و کم کم به هم علاقه‌مند شدیم. پدر بهرام یه آپارتمان 80 متری داشت که وسط شهر محسوب میشد. زندگی متوسطی داشتن. بهرام ماشین نداشت و رشته‌ای هم که داشت ادامه میداد رشته‌ای نبود که آنچنانی بازار کار خوبی داشته باشه. حرفش هم این بود که فقط به خاطر اینکه لیسانسمو بگیرم دارم درسمو میخونم. چند وقتی که با هم بودیم بهرام بهم گفت من تو رو برای ازدواج انتخاب کردم و دلم نمیخواد فقط در حد دوستی با هم باشیم. به خاطر همین و به خاطر اینکه من تک فرزند خانواده هستم دلم میخواد قبل از اینکه بقیه خانواده از این موضوع باخبر بشن مادرمو بیارم که باهات آشنا بشه. منم حرفی نداشتم. بهرام قرار گذاشت که فردای اون روز با مادرش به کافه‌ای که بیشتر روزا خودمون میرفتیم بیاد و منم ترجیح دادم که برم. بعد رفتم و با مادرم مطرح کردم. بعدم کارمو کردم و به اون کافه رفتم. وقتی که رفتم بهرام و مادرش نشسته بودن. مادر بهرام یه خانم خیلی شیک پوش و جوان بود که وقتی که نشستیم و یکم بیشتر با هم آشنا شدیم گفت من خیلی سنم کم بود که ازدواج کردم. خیلی هم زود بهرام و باردار شدم و اصلا به من نمیاد که بهرام پسر من باشه. یکم از خودش و بهرام برام صحبت کرد. یه سوالاتی هم از من و خانواده‌ام کرد که ببینه ما از چه خانواده‌ای هستیم. البته قبل از آشنایی اون روز من 2-3 باری تلفنی باهاش صحبت کرده بودم که راستش خیلی از صحبت کردن و برخوردش خوشم می اومد. اون روز یکم که تو کافه نشستیم و صحبت کردیم از هم جدا شدیم و رفتیم. تو همون روزا بود که پدرم تو کار و درآمدش به مشکل خورد و یه جورایی ورشکسته کامل شد تا جایی که یکی از شرکاش فرار کرد و رفت. پدرم خیلی عصبی شده بود. اون روزا اوضاع روحی خانواده‌مون خیلی بد شده بود. مخصوصا پدرم یه جورایی تو قرض و بدهی غرق شده بود تا جایی که مجبور شد خونمونو بفروشه. خونمونو که فروختیم رفتیم چند محله پایین‌تر و یه خونه اجاره کردیم. پدرم هم که دیگه چند پله تا ماهای قبل سقوط کرده بود رفت به یه کار دیگه مشغول شد. تو اون زمان پدر بهرام از دنیا رفت. بهرام هم اصلا حال روحی خوبی نداشت. هر کدوممون غرق تو مشکلات خودمون بودیم. یه مدت دیگه از هم جدا شده بودیم و همدیگر رو نمیدیدیم. چند ماهی که گذشت دوباره همدیگر رو سر کلاس دیدیم و دوباره مثل قبل هر روز پیش هم بودیم. هر موقع که پیش هم بودیم اوضاع روحیمون بهتر میشد. پدر بهرام بعد از اینکه فوت کرد چون کارمند بود حقوقی که داشت به همسرش تعلق میگرفت. بعد از فوت پدر بهرام تصمیم گرفت که بره تو شرکت عموش و مشغول به کار بشه. میگفت چون من میخوام ازدواج کنم و زندگیم یه نواخت شده دلم میخواد زودتر برم سر کار و زودتر سر خونه و زندگی خودمون بریم. ولی من مخالف بودم چون دلم نمیخواست تو اون وضع اوضاع روحی خودم و خانوادم حرفی از ازدواج بزنم، چون میدونستم یه مسئله دیگه برای پدرم به وجود میارم. چون با ازدواج من هم پدرم باید جهیزیه برام میگرفت و هم مراسم.
نمیخواستم پدرم رو تو مشکلات بندازم. ولی بهرام میگفت کاری که نمیخوایم بکنیم، همین که به خانواده ها معرفی میشیم، همین که من به تو دلگرم میشم و همین برام کافیه. من که دیدم واقعا بهرام از اون زندگی خسته شده و بریده، قبول کردم. رفتم و با خانواده‌ام مطرح کردم که پدرم اول مخالفت کرد. ولی وقتی دید بهرام خیلی اصرار میکنه، برادرم هم باهاش صحبت کرد که اینا که تقصیری ندارن، میخوان برن سر خونه و زندگیشون و تکلیفشون مشخص بشه. این مشکل برای خانواده ما به وجود اومده و نباید اینا ضررشو ببینن. به خاطر همین پدرم قبول کرد. یه روز قرار گذاشت خانواده بهرام بیان و با خانواده من صحبت کنن. بعد از رسم و رسومات ما نامزد شدیم. بعد از نامزدی بهرام گفت سری کاراتون رو انجام بدین که زودتر ازدواج کنیم. ولی خب من شرایطشو نداشتم. دوست نداشتم که به پدرم بگم که به این سرعت برام جهیزیه بگیره. به خاطر همین به بهرام گفتم ببین بهرام، من که قبلا بهت گفتم پدرم اصلا شرایطشو نداره که بخواد برام جهیزیه بگیره. تو هم که تازه رفتی سر کارو نمیتونی مراسم بگیری. مادرتم که یه حقوق پدرته و نمیتونه کمکمون کنه. ولی بهرام اصلا گوشش بدهکار نبود. میگفت من دیگه خسته شدم. اگر تو قبول نکنی که تکلیفمون معلوم بشه، من چون تو اون خونه برام سخت شده زندگی کردن، میرم سمت رفیق و رفقام و میترسم وضع و اوضاعم بدتر بشه. ولی اینجوری سرم به تو و خونه زندگیمون گرم میشه و شروع به زندگی میکنیم. وقتی که میریم سمت خونه و زندگی، من دیگه رفیقامم میذارم کنار. بهرام این حرفا رو زد و دیدم هیچ راهی نداریم. مجبور شدیم یه مراسم خیلی کوچیک و جمع و جور گرفتیم و قرار شد یه مدت برم خونه مادر شوهرم تو همون آپارتمان 80 متری. هیچ اسباب اساسی هم نبرم تا اینکه هم اوضاع پدرم هم اوضاع بهرام بهتر بشه. زمانی که بهرام خونه گرفت، پدر منم اون موقع میره و جهیزیه برام میگیره. من رفتم با همین شرایط سر خونه و زندگی. وقتی یه مدت گذشت متوجه شدم بهرام تو خونهشون یه قوانینی داره. یعنی این قوانین رو مادر بهرام گذاشته بود. میگفت من باید هر روز ساعت 7 صبح صبحانه بخورم. 12 ظهر باید ناهارم آماده باشه و بعد از رفتن شوهرم همه دلخوشی من به دوستامه. بیشتر روزا رو با دوستاش رفت و آمد میکرد. این قانونی بود که من باید رعایت میکردم. منم چیزی نگفتم و قبول کردم. یه مدت که گذشت متوجه شدم که بهرامم نسبت به کار و درآمد خیلی جدی نیست و تلاش نمیکنه، چون میتونست برای پیشرفت زندگیمون بیشتر تلاش کنه، ولی این کارو نمیکرد. همون چند ساعتی که میرفت سر کارو برمیگشت، بقیه روز رو تو خونه میموند و استراحت میکرد. گاهی هم که من بهش میگفتم بهرام ما قرار شد چند وقتی اینجا بمونیم و خونه بگیریم و جدا بشیم، یکم بیشتر تلاش کن. ولی مادرش ناراحت میشد و به پسرش میگفت این همه پدرت کار کرد و تلاش کرد، کجا رو گرفت؟ فقط خیلی زود مریض شد و از دنیا رفت. تو دیگه راه پدرتو ادامه نده و به خودت برس و اصلا زندگی رو سخت نگیر. حالا که اینجا دارید راحت زندگی میکنین و دیر و زود بالاخره زندگیتون رو روال میافته. به منم میگفت اگه تو زن باشی و دلسوز سلامتی شوهرت باشی، اینقدر بهش سختگیری نمی کنی و ناراحتش نمی کنی. منم میگفتم مادر جون، بهرام نصف روز بیکاره و تو خونه وقتشو تلف میکنه که میتونه بره و یه شغل دوم دیگه برای خودش پیدا کنه. آخه اگه حالا که جوونه نره دنبال کار و تلاش نکنه، کی میتونه زندگی رو به راه کنه؟ درآمدی که شوهر من داشت به قدری کم بود که فقط به اندازه خرج و مخارج و خورد و خوراکمون بود. حقوقی هم که از پدر شوهرم به مادر شوهرم رسیده بود هر ماه میگرفت. فقط صرف تیپ و قیافه خودش میشد. اصلا برای خرج و مخارجمون هیچ کمکی به بهرام نمیکرد.
گاهی هم وسط حرفاش از قدیم و از صرفه‌جویی خودش تعریف میکرد. دائم میگفت اینقدر من اوایل زندگیم صرفه‌جویی کردم که تونستم همین خونه‌ای که الان شما دارین با آرامش توش زندگی میکنین رو از مدیریت و صرفه‌جویی خودم بخرم. ولی من دیگه همه صرفه‌جوییامو کردم و الان دیگه نمیخوام این کار رو بکنم. مگه من چقدر دیگه فرصت زندگی کردن دارم که بخوام الانم حسرت به دل بمونم؟ خلاصه کل اون مبلغی که براش واریز میشد میرفت با زیبایی خودش و مسافرتایی که با دوستاش میرفت. حرف شوهر منم این بود که مگه ما طلبکاریم ازش؟ سالها با پدرم و با نداریش ساخته، حالا دلش میخواد خوشگذرونی کنه، به ما ربطی نداره. خلاصه به هر صورتی بود گذشت و من با همین شرایط به سختی زندگی میکردم. پدرم هم داشت کم کم برام جهیزیه میگرفت. هر وقت بهرام خونه گرفت قرار بود جهیزیه منم آماده بشه. مادر شوهرم دائم تو خونه راه میرفت و میگفت دختر اینقدر دلخرجی نکن، شما اول زندگیتونه و اگر زن باشه میتونه از کنار کمک خرجی که شوهرش میاره کنار بذاره و خونه دار بشه. این حرفا رو به من میزد، ولی این حرفا در صورتی بود که ماهی یکی دوبار به بهرام میگفت دوستان پول دارن و میخوام دعوتشون کنم بیان و دلم میخواد حسابی ازشون پذیرایی کنم. بعدم یه لیست بلند بالا میداد دست بهرام که بره و براش وسایل مورد نیازش رو بخره. حتی یه روز که لیستشو داد دست بهرام که بره براش خرید کنه، چون بهرام حقوقشو نگرفته بود دلش نیومد به مادرش بگه که چند روز دیگه حقوق منو میدن و الان پولی ندارم. مجبور شد که بره و از یکی از دوستاش یه مقدار پول قرض کنه و اون لیست رو براش تهیه کنه و بیاره. هر موقع حرف ولخرجی و صرفه‌جویی میشد میگفت من صرفه‌جوییامو کردم و حالا نوبت شماست که زندگی خودتون رو بسازین. من 2 دوست داشتم که خیلی باهاشون صمیمی بودم، ولی از وقتی که اومده بودم خونه بهرام مادرش اجازه نمیداد که باهاشون رفت آمد کنم. گاهی هم که خیلی اصرار میکردم که دلم میخواد دوستامو ببینم، تو گوش شوهرم میخوند که میبریش 1-2 ساعت همونجا دور میزنی تا دوستاشو ببینه و برش گردونی. زیاد خوب نیست که زن جوان از خونه خودش بیرون بره و خونه غریبه ها بمونه. منم که تمام امید و آرزوم این بود که بالاخره از مادر شوهرم جدا میشم و میرم سر خونه و زندگیم، حرفی نمیزدم و هر طوری بود باهاش کنار می آمدم و به امید این بودم که جدا میشم و اختیارم میفته دست خودم. مطمئن بودم شوهرم خودش این اخلاقا رو نداره. اگر الان حرفی نمیزنه ملاحظه مادرش رو میکنه. یه روز بهرام گفت مادرم با آقایی آشنا شده که اون آقا فوق‌العاده پول داره. خانومش خارج از کشور زندگی میکنه و خودش یه خونه بزرگ تو محله عیون نشین شهر داره. اوایل مطرح نشده بود، ولی بعد از یه مدت که با اون آقا چند باری مسافرت رفته بود خودش اومده بود و به پسرش گفته بود که این آقا میخواد با هم محرم بشه. بهرام وقتی که شنید اون اول خیلی ناراحت شد، ولی وقتی که یه مدت گذشت و مادرش حسابی روش کار کرد و بهش گفت این آقا فوق‌العاده پول داره و میتونیم از این به بعد هممون تو رفاه و راحتی زندگی کنیم، بهرامم رضایت داد. وقتی که بهرام رضایت داد مادر شوهرم رفت و به اون آقا گفت. چند روز بعد اون آقا که اسم اون آقا سعید بود وقتی که اومد یه آقای سنبالا بود که فقط مادر شوهرم به خاطر ثروتی که داشت قبول کرده بود باهاش محرم بشه. نه چهره آنچنانی داشت، نه با گذشت یه مدتی که گذشت من میدیدم که برخوردش اصلا عاشقانه و علاقه‌ای توش وجود نداره. مادر شوهر من بعد از یه مدتی به بهرام گفت ببین بهرام، تو که الان نمیتونی بری و یه خونه جدا بگیری و از اینجا بری، پس بهتره که شما همینجا فعلا تو خونه ما باشین تا ببینیم چی میشه. منم که فعلا سعید میخواد برام یه خونه جدا بگیره و
بریم وسایل بخریم. منم فعلا از اینجا میرم تا زمانی که خانم جهیزیه‌شو آورد به من خبر بدین که بیام و این وسایلمو ببرم و بفروشم. یه مدت که گذشت مادر شوهرم یه مهمونی گرفت. آقا سعید رو یه جورایی به فامیل معرفی کرد و رفت تو خونه آقا سعید و شروع به زندگی کرد. چند وقتی که گذشت آقا سعید یه ماشین خیلی گرون قیمت براش خرید و انداخت زیر پاش. دیگه روز به روز زندگی لاکچری مادر شوهرم شروع شده بود و پیشرفت میکرد. عملهای زیبایی که دلش میخواست و انجام میداد و تا به حال عملهایی که پولش رو نداشت انجام بده رو دیگه شروع کرده بود. بهرام که از اول مخالف ازدواج مادرش بود کم کم با پولایی که مادرش در اختیارش میذاشت راضی شده بود و به اون آقا علاقه‌مند شده بود. ولی تا یه مدت خیلی طولانی بهرام از این موضوع به من حرفی نزده بود. منم که بیخبر بودم. میدیدم که خرج و مخارجمون همونطور مثل قبله، ولی لباسایی که بهرام میپوشید دیگه خیلی فرق کرده بود. تفریح و مسافرتایی که با دوستاش میرفت هم امکاناتش هم سبکش خیلی تغییر کرده بود. یه روز برام سوال شد. ازش پرسیدم بهرام تو با این حقوق کم چطوری اینطور برای خودت خرج میکنی ولی برا من چیزی نمیخری؟ گاهی هم بهش میگفتم اینقدر برام چیزی نمیخری که مادرم مجبور میشه برام لباس بخره و حتی پول تو جیبی بهم بده. ولی این حرفو میزدم. بهرام خیلی ریلکس و انگار اصلا براش مهم نیست. چیزی نمیگفت. فقط گفت آره چند وقتی مادرم بهم یه مقدار پول میده ولی ازم خواسته که اصلا خرج خونه نکنم و فقط برای خودم و تفریحات خودم ازش استفاده کنم. مادرم میگه چون زمانی که تو کوچیک بودی و پدرت نمیتونست رفاهی برات فراهم کنه حالا دلم میخواد هر طوری شده اون زمان رو جبران کنم و تو رفاه باشی و خوشگذرونی کنی. منم دیگه حرفی نزدم ولی خیلی از دست بهرام و مادرش ناراحت شدم. چند روزی که از اون شب و حرفای من با بهرام گذشت یه روز مادر شوهرم زنگ زد و گفت ببین من همینطور که خونم و زیر دست و پای شما گذاشتم بزرگترین لطف در حقتون کردم ولی راستش الان دیگه وسایلمو میخوام. پولشونو لازم دارم و باید وسایلو بفروشم. سریع به پدرت بگو اگر میخواد برات جهیزیه بگیره زودتر آماده کنه و برات بفرسته. منم رفتم و جریان رو به پدرم گفتم. ولی مگه مادر شوهرم اجازه میداد که ما یه نفس راحت بکشیم؟ هر 2-3 روز یه بار زنگ میزد که با یکی صحبت کردم که بیاد وسایل رو ببینه و اگر بپسنده ببره. اگر اومدن وسایل رو تمیز کن و حسابی ازشون تعریف کن که هر طوری شده این وسایل رو رد کنیم بره. یه روز یکی از خریدایی که فرستاده بود یخچال و اجاق گاز رو پسندیدن و گذاشتن پشت یه وانت و بردن. حتی اجازه ندادن تا یخچال و اجاق گاز من برسه که بعد اونا رو ببرن. منم مجبور می شدم که با یه پیکنیک غذا درست کنم تا پدرم وسایلم آماده کنه و بفرسته. پدر و مادرم هم ناراحت از این که چرا ما اینقدر دستمون تنگ باشه که نتونیم سریع این وسایل رو برات بخریم و بیاریم تا تو اینقدر اذیت نشی. چون شاهد این بودن که مادر شوهرم داره یکی یکی وسایل رو میفروشه و من هیچ وسیله دیگه تو خونه ندارم. خلاصه پدرم هر طوری بود یکی یکی وسایل رو خرید و برام فرستاد. ما دیگه شروع کردیم به زندگی کردن با وسایل جدید خودم. مادر شوهرم همینطوری که گفتم پول در اختیار شوهرم میذاشت. از طرفی به شوهرم میگفت زنت جوونه، تو صبح میری سر کار و عصر برمیگردی، اصلا خبر نداری تو خونه تنهایی چی کار میکنه. این زن جوون عقلش که نمیرسه تو خونه باید چی کار کنه و چطوری خونه رو مدیریت کنه. باید حسابی حواست بهش باشه. انقدر نشست زیر پای بهرام که بهرام رفت و یه دوربین مدار بسته وصل کرد تو خونه. میگفت اینطوری خیالم راحت تره. چون چند باری همسایه ها به مادرم رسوندن که تو خیلی از خونه بیرون میری. منم اینطوری دوست ندارم.
وقتی که دید با این کارش من حسابی ناراحت شدم، گفت ببین پس یه چیزی هست، حتما یه کاری میکنی که انقدر ناراحت شدی، وگرنه نباید برات انقدر مهم باشه و ناراحت بشی. گفتم من کاری نمی کنم، ولی از اینکه تو انقدر به من ناخاطر جمعی ناراحتم. مادر شوهرم به ظاهر از ما جدا شده بود و رفته بود، ولی خب تمام دخالتاش هر روز تو خونه ما بود. حتی به من اجازه نمیداد که با مادرم از خونه بیرون برم. حتی اگر میخواستم بهشون سر بزنم اجازه نمیداد تنهایی برم. باید میذاشتم یه روز که بهرام خونه بود و تعطیل بود با خودش میرفتم. اونم اگر با رفیقاش جایی قرار نمیذاشت که بره. شوهر و مادر شوهرم منو محدود کرده بودن، ولی خودشون همه مدل آزاد بودن. هر موقع هم شکایت میکردم که چرا محدود کردین، بهرام میگفت خب من تک فرزندم و همه امید مادرم به منه، منم نمیتونم گوش به حرفش ندم. مادر شوهرم هم میگه وظیفته که به حرفای ما گوش کنی. بد کردم خونه 80 متریمو زیر دست و پا انداختم. میدونی اگه اون خونه رو به شما نداده بودم و اجاره میدادم الان چقدر راحت تر میتونستم زندگی کنم. یعنی نمیفهمی که من چقدر به خاطر رفاه شما از خود گذشتگی کردم و خونم رو در اختیار شما گذاشتم. از طرفی از زمانی که با اون آقا ازدواج کرد و پول زیادی تو دستشه، شوهر منو به مردی تبدیل کرده که اصلا مرد خونه نیست. یه پسره که انگار مجرده، همه وقتشو با دوستاش میگذرونه. مشروب خوردن و هر شب به خاطر اینکه بهش خوش بگذره دوستاشو میاره و دور و بر خودشو کلی خرج اونا میکنه. حتی وقتی میبینم که انقدر ولخرجی میکنه، با اینکه خودم اصل این چیزا نیستم، یه شب بهش گفتم ببین بهرام، اگه میخوایی تنها نباشی و بیشتر بهت خوش بگذره من باهات همراهی میکنم، اینقدر نرو خرج دوستات کن. ولی گفت آخه چه فایده ای داره 2 نفری بشینیم کنار هم؟ 2-3 شب که بشینیم عادی میشه و دیگه لذتی نداره. ولی اینجوری هر دفعه چند تا از دوستان میان و دوست دختراشون هم با خودشون میارن. وقتی که گفت دوست دختراشون رو با خودشون میارن، گفتم خب پس چرا منو نمیبری؟ منم تو خونه تنهام و حوصله‌ام سر میره. ولی گفت باشه، یه بار با مادرم هماهنگ میکنم و میبرمه، ولی دوست ندارم تنهایی با هم بیایی. چون وقتی که ما نوشیدنی زیاد میخوریم از حال خودمون بیرون میاییم و چون دوستام هم چشماشون پاک نیست دوست ندارم تو با هم بیایی. اونا دوست دختراشون رو با خودشون میارن، ولی تو زن منی و فرق میکنه. مادر شوهر من دوستای زیادی داره، خیلی باهاشون رفت آمد داره. یه موقع ها که دلش به حال من میسوزه که دائم تو خونه تنهام و جرأت ندارم با کسی رفت آمد کنم، به هم زنگ میزنه و میگه تو هم با ما بیا. منم گهگاهی باهاشون میرم. اینم براتون بگم که پدر و مادرم به خاطر بی‌محلیایی که بهرام بهشون میکنه خیلی دلشون نمیخواد بیان خونمون. به خاطر همینه که من همیشه تنهام. مادرم چند وقت پیش به هم زنگ زد که زنموت گفته یه روز بریم یه سری به مینا بزنیم. چند وقتی که ندیدمش دلم براش تنگ شده. بریم ببینیم این دختر همش تو خونه تنها نشسته و بیرون نمیاد داره چی کار میکنه. مادرم گفت قرار زنمو و دخترمو بیان خونه ما. قرار گذاشتن یه روز ظهر بیان که بهرام خونه نباشه و راحت باشن. اون روز که قرار شد بیان که به هم سر بزنن، به بهرام گفتم قرار مادرم و زنمو و دخترمو بیان خونمون که به من سر بزنن. گفت خب بذار ببینم چی کار میتونم بکنم. سری بلند شد و زنگ زد به مادر شوهرم و جریان رو بهش گفت. به مادر شوهرم گفت مامان، مادر زنمو و دخترمو مینا میخوان بیان اینجا. این که شما بیا اینجا و مدیریت کن، یا اگر سختته و نمیخوای باهاشون رو در رو بشی به ما بگو باید چی کار کنی، چی بخرم، مینا غذا چی درست کنه. مادر شوهرم یکم مکث کرد و گفت من که جایی دعوتمو نمیتونم بیام.
بعدم گفت مینا یه بسته سبزی قرمه داره، بهش بگو اونو بذاره. یه بسته گوشتم برا 3 نفر بسته. دو سه مدلم میوه بگیر و خودتو تو خرج ننداز. بعدم گوشی رو قطع کرد. منم که جرئت نداشتم کاری غیر از حرف مادر شوهرم بکنم، یه قابلمه خورش درست کردم و مهمونامون روز اومدن و با کلی خجالت ازشون پذیرایی کردم. چند ساعتی موندن و رفتن. روز بعد همینطور که داشتم برای خودمون غذا درست میکردم، دیدم سرزده کلید به در انداخت و اومد تو خونه. وقتی که اومد و دید تو آشپزخونه مشغولم، گفت مینا داری چی کار میکنی؟ چی درست میکنی؟ گفتم مادر جون دارم برای ناهار غذا درست میکنم. بدون اینکه حرفی بزنه رفت سر یخچال و دید یکم از غذای دیشبمون هنوز تو یخچال مونده. یه ذره اخم کرد. بعد شروع کرد به غر زدن. کی میخوای زندگی کردن رو یاد بگیری؟ آخه پسر من کی میتونه به جایی برسه؟ چقدر اسراف میکنی؟ مگه شما 2 نفر بیشتر نیستین؟ خب این غذا اضافه توی یخچال مونده، چرا دوباره داری غذا میپزی؟ منم که حسابی استرس گرفته بودم گفتم مادر جون اون غذا برا ظهر خیلی کم بود. من گفتم برا ظهر یکم غذا بپزم که اون غذا رو برا شب دوباره داغ میکنم و میخوریم. مطمئن باشین که دور نمیریزیم. وقتی که این حرفو زدم حسابی بهش برخورد که چرا جوابش رو دادم. با اینکه اومده بود ظهر ناهار خونمون بمونه، ولی ناهار نخورده نشست. بهرام که اومد خونه نمیدونم چطوری فرصت کرد که باهاش حرف بزنه، چون یک سره اومد و وقتی که به مادرش خوش آمدگویی کرد اومد تو آشپزخونه و گفت مینا مگه چند بار بهت گفتم هر موقع غذا اضافه اومد و تو یخچال موند، ظهر که من نیستم همونو خودت بخور، فقط که شب من میام غذای جدید درست کن. بهش گفتم چیه؟ هنوز نرسیده. چی بهت گفت؟ گزارش کارای منو داد. اونم گفت خب مگه دشمنمونه؟ خب دلش به حال زندگیمون میسوزه. مگه نمیبینی خونه به این خوبیشو زیر دستمون گذاشته؟ اگه گوش به حرفش ندیم و ناراحتش کنیم از خونه بیرونمون میکنه. اونطوری خوبه؟ منم که حسابی دلخور شده بودم دیگه حرفی نزدم و خودمو مشغول کارم کردم. خلاصه این زندگی منه. فقط مشکل بزرگی که دارم و آزارم میده، مادر شوهرم دائم غر میزنه که چرا بچه دار نمیشی؟ پسرم سنش بالا میره و تفاوت سنیش با بچه‌ای زیاد میشه. ولی خب من دلم نمیخواد تا اینکه بعض اوضاع زندگیمون بهتر بشه بچه دار بشم. به شوهرم هم گفتم که فعلا دلم نمیخواد بچه بیارم. بهرام حرفی نزد. گفت اختیار بچه دار شدن دست خودته. هر موقع خواستی بچه بیاری بیار. راستش وقتی میبینم شوهرم به جای اینکه کم کم عاقل‌تر بشه و مرد زندگی بشه، برعکس داره پس میزنه و به یه پسر مجرد بی‌مسئولیتی تبدیل شده که هر شب انقدر مست میاد خونه که فقط با همون لباساش میره و روی تخت ولو میشه، پس این مرد لیاقت بچه دار شدن رو نداره و علنا بچه دار شدن بیعقلیه. آقا سعید دائم با مادر شوهرم میره سفرهای خارج و چند ماه اونجا میگردن. وقتی که برمیگردن یه چمدون بزرگ برا بهرام وسایل میارن، از لباس گرفته تا عطر و ادکلون و هر چیزی که فکرشو کنی. ولی برا من فقط یه تیکه چیز که مشخص قیمت چندانی نداره میاره و راستش برام مهم نیست که برا بهرام چی میارن. ولی وقتی که میبینم برا شوهرم انقدر چیز میارن و برا من فقط یه تیکه، خیلی ناراحت میشم. همه این چیزایی که براتون تعریف کردم و شده زندگی من، خیلی برام آزاردهنده شده. یه موقع ها فکر میکنم که برم و جریان زندگیمو برا پدر و مادرم تعریف کنم. دوباره دلم نمیاد. پیش خودم میگم کاری که از دستشون بر نمیاد برام انجام بدن. فقط فکر زندگی آشفته من آزارشون میده و یه مشکل به مشکلات زندگیشون اضافه میشه. اونام خودشون مشکلات زیادی دارن.
مستاجرن و هنوز پدرم داره قسط و قرض مردم رو میده. حالا منم برم چی بگم؟ برم بگم ما مدام با هم دعوا داریم و میخوایم جدا بشیم؟ راستش وقتی میبینم خودشون تو مشکلات خودشون غرقن، نمیخوام دیگه مشکلات منم جز مشکلاتشون اضافه بشه. دوستان عزیز، من سرگذشت زندگیمو اینجا براتون گفتم که من یه دختر جوون امروزی هستم. مادر شوهرمو اگر از اخلاق و رفتارش ندونین و فقط دورا دور ببینین، فکر میکنین یه زن روشنفکر و مهربونه، ولی در واقعیت من دارم مثل قرنها پیش زندگی میکنم. خواستم سرگذشت زندگیمو برا دوستان بگم که برام دعا کنن که انشالله یه طوری بشه که شوهرم سر به راه بشه، یه طوری بشه که مادر شوهرم متوجه بشه که با این کاراش داره به پسر خودشم ضرر میرسونه. دوستان عزیز، این بود سرگذشت دوست عزیزمون مینا جون. انشاءالله که مشکلات زندگیشون به زودی حل بشه و با دعای دوستان اتفاقات خیلی خوبی براشون بیفته. دوستان عزیز، این بود سرگذشت واقعی زندگی دوست عزیزمون. اگر به سرگذشت‌های واقعی زندگی دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنین و زنگوله کنارش رو فعال کنین تا هر وقت سرگذشت جدیدی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم به شما اطلاع داده شود. اگر شما هم دوست دارین سرگذشت و تجربه زندگیتون رو با دوستان به اشتراک بگذارین، با گذاشتن کامنت زیر همین ویدیو با ما در ارتباط باشین. ممنون از اینکه امروز هم تا آخر این سرگذشت در کنار ما بودین. شما رو به خدا می سپارم.